سلام عرض ادب. دستبند تا زنجیر ایتالیا. دوستان توجه داشته باشید، دستبند یا زنجیر ایتالیایی روش نوشته ایتالیا. ببینید ایتالیا. این برم خورده 925. این زنجیر ایتالیایی روش نوشته ایتالیا. هر کسی گفت که زنجیر من یا دستبند من ایتالیاییه، مهر نداره، دروغ میگه. دستبند یا زنجیر ایتالیا مهر داره، روش نوشته ایتالیا. 4 مدل داریم ما: ایرانی، ترکیه‌ای، تایلندی، ایتالیایی. ایتالیایی از همه خوش‌دست‌تر و خوش‌فروش‌تر و عیارش اصلا لامصب نمیدونم ایتالیایی چیه. اصلا وقتی دست میکنی شما اون عیارش نمیدونم روخش فرق داره. بعد تو روزمرگی هم که دستتونه، دست به این راحتی سیاه نمیکنه. به این مدل میگن کارتیر کاغذی. کارتیر کاغذی خیلی خوشگله، خیلی ناز. بعد اینا عیارهای متفاوت داره، 990 داره، 925 داره، 850 داره. بیشترین عیارش میشه 999. بعد دوستان اینا کارتیر چند مدل داره: فیگارو، کارتیر، آجوری. ولی بهترین نوع و گرونترینش همین چیزه، ایتالیا. اصلا لامصب همه مدلاش خوبه. من الان خودم اینو خریدم، به خدا دلم نمیاد بفروشم. بعد یه نکته خیلی مهمم که داره، ببین این زنجیر یا دستبندی که شما میخری نقره خالیه. این نقره خالیه، بخوای بفروشی همه ازت میخره. یعنی خود رکاب سازم ازت اینو میخره. چرا؟ چون اینو به این حالت حرارت بهش میگیره، آبش میکنه باش، یا انگشتر میسازه، یا شمش آب شده میسازه، یا یه مدل دیگه زنجیر میسازه. خلاصه به درد همه میخوره. نقره خالیه دیگه، روز به روزم میره بالا دیگه. ایران کلا یه جوریه. ببین لایکو بزن یه چیزایی یاد بگیرم بهتون که اصلا خودتون ندونید چی به چیه. خبره به خبره بشید. آره خیلی کار باحالیه. این زنجیر دستبند ایتالیایی اصلا این کار شیک با کلاس خوشگل. ایتالیا دوستان چیز دیگه است. حالا تایلند و اینا هم خوبه ولی ببین این زنجیر وقتی روش نوشته ایتالیا، اینو باید شما به عنوان ایتالیا بخرید. اگه ننوشته باشه، هر کسی که میگه این ایتالیاییه دروغ میگه. بیاد آقا من اینجام، دروغ میگه، ایتالیایی نیست. ایتالیا باید مهر داشته باشه. بیاد بگه قدیمی و نمیدونم اون موقع این تکنولوژی نبوده که مهر بزنن و این آره مال ایتالیاست. نه خیر، همشون مهر دارن بلا استثنا. ترکیه یا معلومه، اصلا ترکیه هم معلومه KCL میزد قدیم روش. این بر میزد 925، این بر میزد KCL، میشد ترکیه. ولی الان دیگه نمیزن. الان روی بافتش میشه تشخیص بدیم. ما تشخیص بدیم روی بافت خود زنجیر دست بدیم. بعد ایرانی هم که اصلا معلومه داد میزنه. یه روز بندازی گردن دستت بری سر کار، انقدر سیاه میشه، عرق میکنه، پوست گردن رو میخوره، پوست دست رو
اذیت میکنه میخوره، ولی ایتالیا، تایلند، نقره خارجی اینا پوست گردن اذیت نمیکنه، پوست دست و به این راحتی سیاه نمیشه، خوش فروشه، خوش خریده، عیارش بالاست، قیمتش هم بالاتره. امیدوارم که موفق باشید. خدا نگهدار.